ببینیم. توی افسانه ها اومده که اگه توش سکه بندازی روم یه کاری میکنه که بعداً توش برگردی به روم. نه بابا آرزو بفرستی. اونا رو اضافه کردن دیگه بهش و افسانه اصلیش اینه که اگه توش سکه بندازی برمیگردی روم. اونو که خودم میتونم تصمیم بگیرم که برگردم. نه دیگه بندازی نخوایم میاد. شیده رو داریم. لباساش خیلی خوبه. بعد یه چیز داریم بستنی دارن اسمش از ژلاتوه که دیگه نه بستنی نیست، در حقیقت ژلاتوه، هیچ فرقی هم نداره. آره عکس ویدیو گرفتم از درست کردنش. آره بعد خوشمزه بود ولی همچین متفاوت نیست با بستنی معمولی. آره ما الان میخوایم بریم یه دونه کافی بخوریم چون هتل قهوهش خیلی بدمزه است، مزه میده. میخوایم بریم الان یه قهوه بخوریم، بعدش بریم فاونتین ببینیم، بعدش هم بریم غذا بخوریم. سوال مستقیم به بچه ها، تنها تو از آلمان میای ایتالیا زندگی کنی؟ نه. چرا؟ الان تو میدونی که به همه بیننده های ایتالیایی تو این کردی، ایرانیایی که تو ایتالیا. نه خب ببین یادم دیگه منگنه میذاری. ببین بین 150 تا ویورت که 2 تاش ایتالیایی هستن ناراحت شدم. نه اینکه بگم ایتالیا بده، ولی من دوست دارم هم اون نظم آلمان رو دوست دارم، بعد دیگه بگم ولی خب مثلا خونگرمی ایتالیایی خیلی خوبه، کیف میده. بچه ها راستی تو آلمانش که اینقدر نزدیکه ما غذا ایتالیایی نداریم. خب اونایی که تو ایران ایتالیایی میدن اونا همش تو پاچه است. ببینید برعکس آلمان که مثلا گارسون کانسپت گارسون در حقیقت بیشتر شبیه فوشه، میخواد بزنته، اینجا واقعا یارو وای میسته که بفرمایید چی میل داری بفرم داخل. خیلی کاستومر سرویس قشنگ بهت بعد مثلا بهش میگی که کافیه بدون لاکتوز داری، یارو میگه ببخشید نداریم. تو آلمان میگه ببخشید دیگه، ببخشید رو نمیگه، مدام دارن میگن آلمان میگه تو با چه اجازه‌ای سوالو از ما پرسیدی؟ میگه نه اگریسیو حرف زد. آره بعد میگه که تو با اجازه کی اصلا اومدی کافی بخوری وقتی نمیتونی لاکتوز بخوری؟ الکی میگه. بعد یه نگاه اینجوری بده الکی نه واقعیت رو بگو. ولی با این حال ما آلمان رو دوست داریم. باورت میشه ما خدازاری داریم. ما اجازه نداریم که به کاپوچینو ژیرارد بگیریم چون اینجا ایتالیاست. آره ببین رستوران قبلی که رفتیم شیده خواست قهوه سفارش بده، یهو تا اومد بگه کاپو یهو عوض کردم. نه منظورم اسپرسو. زن اومد حمله کنه بهش. بعد از غذا انگاری نمیتونی کاپوچینو اینجا سفارش بدی، باید حتما اسپرسو بگیری. به خاطر شیرش میگن که میگن بعد از غذا خوب نیست. بعد از غذا کافه امریکانو 3 یورو، کاپوچینو 7 یورو، چیز کیک 12، همش 12. دوباره باید آقا اینجا کافش گرون بود. بیاین ایتالیا بیاین. آقا خیلی قیمتش گرون بود، ما احساس کردیم در سرمون شدیداً کلا میذاره. 100% همینه. آلیو اویلش یه ذره اولیومون رو بیشتر بزنیم. آره از این بعد اگه میخواین آلیو اویل بخوریم مزه ایتالیایی بده زیاد بزنیم. بعد مزه ایتالیا. پولم کم میدی، راه حلش هم پیدا کردی. دیدی؟ بچه‌ها یه دلیل دیگه که نه ایتالیا رو الان تناس میخواد بگو.
اینو خودم میتونستم بگم. از وقتا دستفروش کنار خیابون جنساشون یه طوری میچینن که تو رد شی از یعنی میاره وسط خیابون که تو رد شی پات گیر بکنه بعد بگن پات به این خود جنس هم خراب شد بعد پولشو بدی. شما نظری نداری؟ من دارم به فکر که صدا قورباغه میاد ولی این اسباب بازیه تن از قورباغه ما حالا نشون بچه‌ها میدم. چرا دیگه همین دیگه ما آخه این خوبیش اینه که ایرانی و ایرانی جماعت رو میشناسیم هممون مشابهشو و الان تنوز امیز شده چون اونجا جدیده رو داری میبینه الان حواسش فقط منتظره که من جواب تمامش استاپو بزنم من عمدن دارم کش میدم که آره تنوز اونور نه نگاه کنیم یه چیزی بذارم خدا من چرا اینو خریدم حسین؟ به نظرم خیلی کار درست کردیم. بچه اون گرگه هستش که یه عالمه میمی داره به آدم غذا میده که بعد تو ایران هم شبکه تهران میمیاشو سانسور کرده. آره داستانش اینه. الان میخوایم بریم اون وسط راه ببینیم. دو تا داداش بودن رومولوس و رموس روم رو ساختن. این البته افسانه است دیگه. افسانه است اوکی. و اینا از یک شیولف به اون حیوانه میگن شیولف یه مادری که گرگه اوکی تغذیه کرده شدن یعنی از اون شیر خوردن و بعد شدن این دوتا برادر و روم رو تشکیل دادن. این مجسمه اونه که مال 2800 مال 2500 سال پیش 2500 سال پیش. جماعت فکر نکن تخت جمشید از اینا قدیمی تره نه این مجسمه تقریبا 300-400 سال قبل از تخت جمشید. این خیلی قدیمیه مجسمه. به سلامت. ببین داریم کجا میبرمتون. مبارک. اصلا رومیه میگفت ما مال 2800 سال پیشین دروغ نمیگفت. دروغ نمیگفت. بسته است. این همه راه اومدیم بسته بود. فقط یه ویدیو کوچولو از مجسمه مشابهش گرفتم براتون. اصل کاریش بسته است. توی این موزه هست اینجا نمیتونیم بریم. میخوایم بریم Sky of the Room نه The Sky of Rome. Entschuldigung با این عظمت برو نیست یار خیلی با اون یکی تن از اون یکی خیلی شده. میخوایم بریم توی این اینجا پر دختر بوده زنایی که میخواستن بچه بزن میمدن پیش خدای وینس بودن تو رو خدای کاری که ما بچه‌مون بیاد بعد وینس هم بهشون میگه که داداش برو پیش شوهرت این درخواست رو بگو چرا پیش مایی. میدونی کجا اومدیم؟ کجا اومدیم به اسم The Mouth of the Truth. یه دونه چیزه مجسمه است یه دهن داره بعد داستان ها افسانه ها میگن که چی؟ اگه دروغ بگی دستو میخوره. من میخوام یه دروغ بگم دستم بخورم اون چی ببینم میخوره یا نه. آقا دستم رو گاز نگرفت. اسکلت کیه بگو؟ عمه منو کشتن. بدن مایکل انجلو دادن محمد نجار نگاه کردن کلش مشکل داره کلش خب میدادن مایکل انجلو خب خیلی دیگه نمیده نزدیک به 200 تا پله رو باید بریم بالا تا بتونیم بریم توی این که با آسانسور میریم طبقه آخرش مثل یه حالت بام تهران هستش که از اون بالا همه جا رو میبینیم. اینم همونطوریه. یه روز آخر داری خودمون رو پاره میکنیم ما. بدبخت شدیم. اشتباه گفت. این به پله فنا ها رفت.
این پله ها به یه جای دیگه ختم می شد. این همه پله اومدیم مال این کلیساه بود. بدبخت شدیم. حسین باید بکشیمت. اوه ولی چه کلیساییه. شما حرفی نداری؟ نه منظورش راجع به اشتباه یکی کرده. بعد خودش نمی‌دونستیم که این ور درش گفته. این زندانی هستن دارن اعتراف میگیرن. همه اینا که باید بریم پایین هیچی؟ همه اونا باید بریم بالا؟ نه نمیخوام. خب اومدیم پایین. الان داریم میریم سمت همون قصره. دستاشون چه؟ اونا اونجوریه اینا؟ اصلا باورم نمیشه این انقدر گنده است. اینو به افتخار یه پادشاهی فقط به صورت یه مانیمنت مثل یه یادبود فقط اینو تأسیس کردن و اصلا هم قابل زندگی کردن توش نیست. یعنی کسی توش زندگی نمی‌کنه. ولی تمام مرمره. تمام مرمره. چقدر ریزه‌کاری، چقدر مجسمه‌های خوشگل. یه چیزی که واقعا از کلوسو هم اندازه کلوسو میمونه. اینجوری بگم. فکر می‌کنم کلوسو هم همین رنگی بوده که الان رنگش شده. خود کینگر هم میخوای نشون بده بهش. این خود کینگر بوده. سوار بر اسب. شون بودن خیلی عظیمه اینجا. خب راضی بود نه سفرتون؟ ما داریم برمیگردیم به سلدار. اولش خیلی ذوق داشتیم که بیاین ایتالیا غذا ایتالیایی بخوریم ولی آخرش انقدر ذوق نداشتیم. الان که داریم میریم دلت مطمئنیم که به اندازه کافی غذا ایتالیایی خوردیم. من دیگه در حدی خورم که حالم از پیتزا پاستا داره به هم می‌خوره. دفعه بعدی که دلتون تنگ میشه پیتزا و پاستا بخورین کی خواهد بود؟ فعلا نه تا اطلاع سامان. بعد دلتون برای چه غذایی تنگ شده؟ برنج. برنج کت ماست. کت بچه ها اگر که ما سقوط کردیم قول بدیم که سابسکرایب کنیم و بذارین چنل زنده بمونه. یه چیزی ویدیوها رو تا اینجا برای آرزو فرستادی که اگه مردیم بقیه‌شو حداقل بتونه ولاگ بذاره؟ نه خب الان همش میپره. موبایلمو اگه پیدا کردیم پسوردم رو توی کامنت ها می‌نویسم بعد سابسکرایب کنین دیگه. بزنین سابسکرایب. یا اول بچه ها سابسکرایب اینجا هست.